کسی کو به حکم ادب ننگرد، سرانجام تیمار و حسرت برد. ابوالقاسم فردوسی. بندگی از خودشناسی شد تمام، نیست مردی بی ادب صاحب مقام. فریدالدین عطار. ادب را گوش دار اندر همه جای، مکن با بی ادب هرگز محابای. فریدالدین عطار. از خدا جوییم توفیق ادب، بی ادب محروم گشت از لطف رب. بی ادب تنها نه خود را داشت بد، بلکه آتش در همه آفاق زد. جلال الدین رومی. حافظا علم و ادب ورز که در مجلس شاه، هر کی را نیست ادب لایق صحبت نبود. حافظ شیرازی. پیش مردم هر کی را نبود ادب، گر بریزد آبرو نبود عجب. فریدالدین عطار. ادب آموز و علم حاصل کن، تا شوی در زمانه بگزیده. کی تو را هیچ منفیت نبود، نسبت استخوان پوسیده. صایب تبریزی. نوجوانی را چو بینم بی ادب، روز من تاریک می گردد چو شب. محمد اقبال. تو ادب نفس بداندیش کن، بی ادبان را به ادب خویش کن. امیر خسرو دهلوی. ناید از بی ادبان شیوه عشق، مذهب عشق سراسر ادب است. عبدالرحمن جامی. خواجه دریاب که جان در تن انسان ادب است. آدم از عالم علوی است، شرف جان ادب است. جلال الدین رومی.